درود به همه همراهان عزیز. من آپتین، مجری کانال موج هستم. هدف ما تهیه کنندگان این برنامه‌ها پیدا کردن زاویه دید درست به موضوعات و مسائل پیرامونمونه از طریق تحلیل و نقد بدون پیش‌داوری. روش ما تو این راه انتخاب موضوعات مختلف و بررسی اونها با نگاه تحلیلی تاریخی تا چه پیش آید و چه در نظر افتد. برای این برنامه ما عنوان سانسور رو انتخاب کردیم. اگه بخوایم ببینیم سانسور از کی تو ایران جدی شد، باید برگردیم به دوره صفویه. اون موقع فقط بحث حکومتداری نبود. بحث این هم بود که یه هویت مذهبی رسمی ساخته بشه. وقتی تشیع اثناعشری مذهب رسمی کشور شد، هر چی باهاش نمیخوند حذف شد. کتابای اهل سنت ممنوع شدن. فلسفه و منطق که از زمان ابن سینا و سهروردی حسابی رشد کرده بودن، کم کم رفتن تو سایه و در عوض فقه و شبه علوم قشری‌تری اجازه رشد پیدا کردن. حتی حافظ رو هم زیر ذره‌بین گرفتن، چون با نگاه خشک دینی اون زمان وقف نمی‌کرد. البته از نظر علمای اون موقع. از اینجا بود که دیگه فکر کردن باید از فیلتر رسمی رد می‌شد. کار به جایی رسید که حتی داشتن کتاب‌های فلسفی یا کتب منتسب به اهل سنت میتونست مستمسک خوبی برای زندان و تبعید و سوزاندن افراد به بهانه‌های واهی مثل ارتداد و غیره باشه. یعنی سانسور یه شکل حکومتی پیدا کرد و به بیانی بهتر سانسورچی‌ها قدرت بیشتری گرفتن. البته قبلش هم محدودیت بود، ولی به دلیل نبودن یه حکومت یکپارچه مقتدر توی این جغرافیا با فاصله زمانی قابل ملاحظه، صفویه نقطه شروع پررنگتری میتونه باشه تو رهگذر بررسی سانسور، اونم از نوع حکومتیش. و البته دلیل دومی که صفویه رو از نظر ما مبدأ خوبی قرار میده برای بررسیمون اینه که خیلی از اون چیزایی که اونا ساختن یا تعریف کردن هنوز به همون شکل یا با کمترین تغییر توی رفتار و جهانبینی امروز ایرانی میشه دید. بعد از صفویه درسته که دوره افشاریه و زندیه رو داریم، ولی با توجه به تأکید حکام این دو دوره بر تثبیت سیاسی و حفظ چارچوب جغرافیایی با یک کم چشم‌پوشی دوره اونها رو با کمترین انحراف میشه ادامه دوران صفویه دونست. بعد از اونها قاجاریه حاکم میشن که با یه فاصله زمانی قابل ملاحظه یه دودمان قدرتمندی رو مستقر میکنن تو ایران. تو دوران قاجار با اومدن چاپخونه به ایران اوضاع یه شکل تازه‌ای پیدا میکنه. دولت میبینه که حالا فکر و عقیده میتونه خیلی راحت پخش بشه، پس باید یه فکری بکنه. برای همین اداره سانسور رو راه میندازه. هر کتابی که میخواست چاپ بشه باید مجوز میگیره. در دوره ناصرالدین شاه حتی روزنامه‌هایی که تو هند یا استانبول چاپ میشدن و عموماً مقالات انتقادی چاپ میکردن حق ورود به کشور نداشت و به صورت قاچاق وارد ایران میشد. اندک باسوادای جامعه با ولع تمام توی خفا اونا رو میخوندن، چون اسم میکردن اینا حرفای تازه‌ای برای گفتن. در مجموع قاجاریه مثل یه دیوار بلند با کمترین شکاف و روزنه برای درست دیدن جهان توسط انسان ایرانی عمل کرد و باعث به وجود اومدن یه فترت نسبتاً طولانی برای بروز شدن جهانبینی ایرانی شد و از بعد حادثه این زمان مصادف شد با تحولات بزرگی تو زندگی بشریت و به تعبیر دیگه قاجاریه لالای خونهای یه خواب بیموقع بودن برای یک ملت. با مشروطیت تلاش مردم برای شکستن دیوار بلند جواب داد، ولی با مردمی که بیشترشون بیسوادن و ورزیده زندگی تو دنیای تازه‌ای که واردش شدن نیستن باید چه کار کرد؟ با برداشته شدن این دیوار استبداد و سانسور، شدت نور آنچنان چشمان اقلیت پیشرو رو میزنه که پا مدت‌ها و تو بشنو تو مواردی تا کنون تلو تلو میخورن. رضا شاه که اومد، تیغ سانسور و حکومت به عنوان یک ابزار مدرن‌تر به کار رفت و سایه مستقیم سانسور از عین شؤونات زیست اجتماعی ایرانی کوتاه شد و سعی شد با بروز رسانی قوانین استفاده از سانسور هم تو چارچوب قانونی تری تعریف بشه. ولی از یک طرف اکثریت بیسواد و از طرف این مقاومت اخشار سودجو و محافظه‌کارانی چون اشرافیت سنتی و طبقه روحانیون باعث کندی تغییرات و پیشرفت میشد. در اون طرف ماجرا حکومتی که خودش برخواسته از جامعه استبداد زده است، توی تمرین دموکراسی ورزی همزمان با مدرنیزاسیون اجتماعی و صنعتی دچار آنچنان سرگیجه‌ای
میشه که برای حفظ تعادلش اونقدر از مسکن سانسور استفاده میکنه که به مرور معتادش میشه و باز هم نقش سانسورچی‌های قانونگریز پررنگ میشه و به تعبیری دموکراسی آرام آرام در پای مدرنیزاسیون اجتماعی با چاقوی سانسور قربانی میشه. صادق هدایت تو نامه‌هاش نوشته بود که مجبور خیلی چیزا رو ننویسه چون به مذاق آقایون خوش نمیاد. یعنی خودش میفهمید که کی باید خودش رو سانسور کنه. وقتی از دوران محمد رضا شاه حرف میزنیم باید حواسمون باشه داریم درباره دورانی حرف میزنیم که ایران یه جورایی سر دوراهی بوده. از یه طرف میخواست مدرن بشه، تعداد دانشگاه‌ها بره بالا، زنها حق رأی بگیرن، کتاب چاپ بشه، هنرمندا کار کنن، ولی از اون طرف حکومت میخواست همه چیز زیر نظر خودش انجام بشه. یعنی یه جور توسعه با ترمز دستی کشیده. محمد رضا شاه از همون سالای اول سلطنتش متوجه شد که رسانه و مطبوعات چقدر قدرت دارن. برای همین هم ساواک، سازمان اطلاعات و امنیت کشور که در زمان خودش یکی از جدی‌ترین نهادهای امنیتی منطقه بود، کلی انرژی میذاشت روی کنترل مطبوعات، سانسور کتاب و حتی شنود تلفنی نویسنده‌ها و روزنامه‌نگارا. اینطور نبود که فقط کتاب‌های سیاسی سانسور بشن. فیلم، تئاتر، موسیقی، همه چیز زیر کنترل بود. حتی تو مطبوعات تیترها باید هماهنگ میشد با سیاست‌های دولت. روزنامه اطلاعات یا کیهان بعضی وقتا مجبور بودن مقاله‌هایی رو با امضای نویسنده‌های دولتی چاپ کنن یا لااقل حرفی خلاف جریان رسمی نزنن. ولی از اون طرف هم باید انصاف داشت چون همون دوره کلی کتاب خوب چاپ شد. ناشرایی مثل نیلوفر، فرهنگ نو، امیرکبیر و بنگاه ترجمه و نشر کتاب حسابی فعال بودن. نویسنده‌های مثل شاملو، فروغ، ساعدی، دولت آبادی، حتی نسل تازه نفسی مثل گلشیری تونستن کار کنن. هرچند با فشار و سانسور و در مواردی خودسانسوری. یه فضای دوگانه به وجود اومده بود. از یه طرف نویسنده و هنرمند رشد می‌کرد، از طرف دیگه دائم باید مراقب می بود چی میگه چی نگه. خیلی وقتا به جای حرف مستقیم میرفتن سراغ نماد، استعاره، طنز یا فضاهای سورئال و این باعث شد یه جور خلاقیت خاص شکل بگیره، یه سبک زیرزمینی که توی ادبیات و هنر ایران هنوزم ادامه داره. میایم جلوتر تا میرسیم به جمهوری اسلامی، صاحب سانسور پیچیده و چند لایه. بعد انقلاب 57 خیلی‌ها امید داشتن که بالاخره آزادی بیان واقعی بشه. خیلی زود خیلی چیزا رفت زیر تیغ سانسور. اول کتابای شاه دوست و سلطنتی، بعد کتابای چپ، بعد مذهبی‌های مخالف، بعد رمان و موسیقی و ویدیو و ماهواره و الانم اینترنت. اینجا دیگه با یه سیستم بزرگ و پیچیده طرفیم. کتاب باید بره ارشاد، فیلم باید از شورا رد بشه، آهنگ باید از چند تا نهاد مجوز بگیره ولی آخرش هم معلوم نیست پخش بشه یا نشه. رو جلد کتابا حتی عکس دختر بچه رو هم سانسور میکنن. فیلم‌های مثل مارمولک، جدایی نادر از سیمین بازم با سانسور مواجه شدن، حتی با اینکه جایزه هم گرفته بودن. یه مقاله انتقادی میتونه باعث بسته شدن یه هفته‌نامه بشه. فیلتر شدن اینترنت از تلگرام تا اینستا مردم رو مجبور کرد برن دنبال فیلتر شکن. ولی خب همون باعث شد نسل جدید یاد بگیره راههای دیگه هم هست. الان ماها دیگه با سانسور زندگی میکنیم. یاد گرفتیم چی رو نگیم، کجا نگیم، چطوری نگیم. یاد گرفتیم به زبون بی زبونی حرف بزنیم، جوک بسازیم، شعر بگیم، طنز بنویسیم. یه جور فرهنگ زیرزمینی ساختیم که گاهی از خود سانسور قوی تره. نسل جدید اما داره جور دیگه ای جلو میره. با شبکه‌های اجتماعی محتوا تولید میکنه، حرف خودشو میزنه. خیلی‌هاشون زندان میرن، محدود میشن ولی عقب نمیکشن. از صفویه تا امروز سانسور همیشه یه ابزار بوده واسه کنترل فکر و بیان، ولی یه چیزی رو هیچ وقت نتونستن کامل کنترل کنن: خلاقیت آدما. همیشه یه راهی پیدا شده برای گفتن حرف ممنوع، یه بار با شعر، یه بار با کنایه، یه بار با تصویر، یه بار با اینترنت و شاید واقعا موج اصلی این قرن همون موج آزادی باشه، موجی که نه با دیوار، نه با فیلتر، نه با سانسور میشه جلوشو گرفت. اگه حس میکنی حرفام به دردت میخوره یا یه جوری باش ارتباط گرفتی، لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ویدیوهای بعدی رو از دست ندی. اگه نظری، انتقادی یا حتی یه ایده باحال داشتی کامنت بذار. کمکم کنی مسیر بهتر و واقعی‌تر بره جلو. با هم میسازیمش.